از بس که نرم این کیک دست بهش نمیشه زد. سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. یکی از نرم ترین کیک هایی که تا به حال درست کردم همین کیکه. این کیک نرم و پنبه‌ای در کنار یه استکان قهوه یا چای فوق‌العاده است. برای آموزشش لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. ابتدا 2 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. یکم نمک و نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنم. به 120 گرم شکر احتیاج داریم، اون رو هم میریزم. با دور تند همزن برقی شروع به هم زدن میکنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر کرمی رنگ و کشدار بشه. در حین هم زدن با همزن برقی حتما چند مرتبه ظرف رو دورگیری کنید تا تخم مرغ و شکر در همه قسمت‌های ظرف کاملا با هم مخلوط بشن. وقتی که مخلوط تخم مرغ و شکر به این صورت کرمی رنگ شد، 100 میلی لیتر روغن مایع اضافه می کنم. به 50 میلی لیتر معادل 50 گرم شیر هم احتیاج داریم. شیر رو هم در حین هم زدن با همزن برقی به مخلوط اضافه می کنم. کمی که هم زدم همزن برقی رو خاموش می کنم. صد و 70 گرم آرد رو به همراه 8 گرم بیکینگ پودر که معادل 2 قاشق چایخوری هست داخل صافی می ریزم و الک می کنم. خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کاملا مخلوط بشه و گلوله از آرد داخل کیک باقی نمونه. توی این مرحله سعی کنید که بیش از اندازه خمیر کیک رو هم نزنید. هم زدن زیاد وقتی که آرد رو اضافه می کنیم باعث میشه که کیک بعد از پختن وقتی که از فر بیرون میاد به اندازه کافی کیک پف نکنه. وقتی که خمیر کیکمون به این صورت کاملا یک دست شد، اون رو داخل قالب میریزم. من برای این کیک از قالب به قطر 26 سانت استفاده می کنم. وقتی که همه مواد کیک رو داخل قالب ریختم، قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و کنار میذارم. حالا 100 گرم پنیر خامه‌ای رو داخل ظرفی میریزم. نوک قاشق چایخوری وانیل اضافه می کنم. یک قاشق غذاخوری شکر سرخالی معادل 10 گرم و یک قاشق غذاخوری نشاسته ذرت معادل 7 گرم رو هم می ریزم. یک عدد تخم مرغ کوچیک رو هم اضافه می کنم. همه مواد رو با همزن دستی خوب مخلوط می کنم تا به این صورت کاملا یک دست شه. حالا مواد پنیری رو که کاملا یک دست شده توی یک قیف که داخل یه لیوان قرار دادم میریزم. قالب کیک رو دوباره میارم و با قیف شروع به پایپ کردن مواد پنیری به این صورت به شکل خطهایی روی کیک میکنم. این کار باعث میشه که بعد از پختن روی کیکمون بسیار زیبا و جذاب شه. بعد از اینکه کیک رو آماده کردیم، قالب کیک رو در فر از قبل گرم شده در دمای 170 درجه سانتیگراد بسته به نوع فر به مدت 20 تا 30 دقیقه قرار میدیم تا کیکمون کاملا بپزه.
بعد از این زمان کیک زیبا و خوشرنگ ما آماده است. صبر می‌کنیم تا کمی خنک شه، بعد به راحتی از قالب جدا میشه. این کیک خوشمزه، خوشرنگ، نرم و پنبه‌ای در کنار یک فنجان چای یا قهوه بی‌نظیره. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنید. اگه این آموزش رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. نظرات خودتون رو در کامنت برام بنویسید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.